سلام دوستان عزیز، شنونده ی پادکست های کانال. امروز میخوام درباره یکی از محبوب ترین و البته بحث برانگیز ترین روش های مدیریت زمان صحبت کنم، تکنیک پومودورو. این روش خیلی‌ها رو کمک کرده تا تمرکز و بهره‌وریشون رو بالا ببرن. اما مثل هر روش دیگه‌ای، نقاط قوت و ضعف خودشو داره. پس بیایید با هم یک گپ دوستانه درباره پومودورو بزنیم و ببینیم چطور میتونیم ازش بهتر استفاده کنیم. اول از همه تکنیک پومودورو چیه؟ ایده خیلی ساده است. شما کارتون رو به بخش‌های 25 دقیقه‌ای تقسیم می‌کنید که به هر بخش میگن یک پومودورو. تو این 25 دقیقه فقط روی یک کار تمرکز می‌کنید، بدون هیچ حواس پرتی. بعد از هر پومودورو 5 دقیقه استراحت می‌کنید. این چرخه رو چند بار تکرار می‌کنید و بعد از هر 4 پومودورو یه استراحت طولانی‌تر، مثلا 15 تا 20 دقیقه دارید. این روش رو یه ایتالیایی به نام فرانچسکو چیریلو تو دهه 80 میلادی ابداع کرد و اسمش هم از یک تایمر آشپزی که شبیه گوجه فرنگی بود و آقای چیریلو ازش استفاده کرد گرفته شده. حالا چرا این روش انقدر محبوب شده؟ اول اینکه باعث میشه مغزتون کمتر خسته بشه، چون استراحت‌های کوتاه و منظم داره. دوم، چون زمان کار کوتاهه، وسوسه نمیشید سراغ شبکه‌های اجتماعی یا چیزهای دیگه برید. سوم، کمک میکنه بهتر زمانتون رو مدیریت کنید و بدونید دقیقاً چقدر روی هر کار وقت گذاشتید. این باعث میشه حس موفقیت و پیشرفت داشته باشید، چون هر 25 دقیقه یک کار تموم شده و شما یک قدم جلوتر هستید. از طرف دیگه، پومودورو یه جور نظم و ساختار به روزتون میده. خیلی ها وقتی با حجم زیادی از کار مواجه میشن نمیدونن از کجا شروع کنن و این باعث میشه سردرگم بشن. پومودورو این سردرگمی رو کم میکنه و میگه فقط 25 دقیقه روی این کار تمرکز کن، بعد استراحت کن. این باعث میشه کار بزرگ به بخش‌های کوچیک‌تر تقسیم بشه و انجامش آسون‌تر بشه. اما خب هیچ روشی بی‌نقص نیست. بیایید نگاهی به معایب پومودورو بندازیم. یکی از بزرگترین مشکلات اینه که 25 دقیقه ممکنه برای همه کارها مناسب نباشه. مثلا کارهای خلاقانه مثل نوشتن داستان، طراحی یا حل مسائل پیچیده نیاز به زمان طولانی‌تر و بدون وقفه دارن. وقتی وسط یک ایده پردازی هستید، قطع کردن کار بعد از 25 دقیقه میتونه جریان فکریتون رو به هم بزنه و دوباره شروع کردن سخت باشه. یه مشکل دیگه اینه که این روش برای همه مناسب نیست. بعضی‌ها به سختی میتونن سریع بین حالت تمرکز و استراحت جابجا بشن. وقتی تایمر زنگ میزنه، ممکنه تمرکزشون به هم بخوره و برگشتن به کار سخت باشه. مخصوصاً افرادی که مشکل تمرکز دارن یا استرس بالایی دارن، ممکنه این روش براشون فشار بیشتری ایجاد کنه. همچنین محیط کار هم مهمه. اگر توی محیطی پر سر و صدا یا پر از عوامل پرت کننده حواس باشید، پایبند بودن به زمانبندی پومودورو کار سختیه و ممکنه نتونید به خوبی ازش بهره ببرید. مثلا اگه توی اداره هستید که دائم تماس تلفنی میاد یا همکارا مزاحمت ایجاد میکنن، 25 دقیقه تمرکز کامل ممکنه فقط یه آرزو باشه. یه نکته دیگه این که پومودورو بیشتر برای کارهای مشخص و قابل اندازه‌گیری خوبه. مثلا نوشتن ایمیل، مطالعه یک فصل کتاب یا انجام کارهای اداری. اما برای کارهای پیچیده یا پروژه‌های بلند مدت که نیاز به تفکر عمیق دارن، ممکنه این روش محدود کننده باشه. حالا چطور میتونیم بهترین استفاده رو از پومودورو ببریم؟ اول اینکه میتونید زمان پومودورو رو کمی تغییر بدید. مثلا بعضی‌ها با 40 دقیقه کار و 10 دقیقه استراحت بهتر کار میکنن. پس حتما امتحان کنید و ببینید چه تایمی برای شما مناسب تره. دوم، وقتی وسط یک کار خلاقانه هستید، اجازه بدید جریان فکریتون ادامه پیدا کنه و لازم نیست حتما هر 25 دقیقه قطع کنید. سوم، محیط کارتون رو تا حد امکان آرام و بدون مزاحمت کنید. میتونید هدفون بزنید یا به همکارا بگید که توی این بازه ها مزاحم نشن.
چهارم، از اپلیکیشن‌ها یا تایمرهای مخصوص پومودورو استفاده کنید که کار رو راحت‌تر میکنن و بهتون یادآوری میکنن. حالا ببینیم چطور میتونیم تکنیک پومودورو رو طوری شخصی سازی کنین که حسابی به درد خودمون بخوره و بهترین نتیجه رو بگیریم. چون همونطور که میدونید هر کسی یه سبک و روش خاص داره و نمیشه برای همه یه نسخه نوشت. خب، اولین نکته اینه که زمانبندی پومودورو رو مطابق با توان تمرکز خودتون تنظیم کنید. اصل کار اینه که 25 دقیقه کار و 5 دقیقه استراحت کنیم. ولی اگه حس میکنید این 25 دقیقه برای کارهای خلاقانه یا پیچیده خیلی کوتاهه، میتونید بازهاتون رو طولانی تر کنید. مثلا 40 یا 50 دقیقه کار و 10 تا 15 دقیقه استراحت. اینجوری تمرکزتون قطع نمیشه و راحت‌تر تو جریان کار میمونید. نکته دوم این که قبل از شروع هر پومودورو یه لیست از کارهایی که میخواید انجام بدید و آماده کنید. این کار باعث میشه هدفمندتر باشید و انرژیتون رو بهتر تقسیم کنید. تازه بعد از هر دوره هم بد نیست یه نگاه بندازید ببینید چقدر پیشرفت داشتید و تجربتون رو یادداشت کنید تا دفعه بعد بهتر عمل کنید. یه چیز مهم دیگه اینه که زمانهای اوج انرژی روزانه‌تون رو بشناسید. همه ما تو زمانهای خاصی از روز بهتر کار میکنیم. بعضیا صبح‌ها سرحال‌ترن، بعضیا عصرها. پس سعی کنید پومودوروها رو تو اون بازه‌ها برنامه‌ریزی کنید تا بازدهیتون بیشتر بشه. حالا برای اینکه بتونید تو هر پومودورو حسابی تمرکز کنید، باید محیط کارتون رو آرام و بدون مزاحمت کنید. درب اتاق رو ببندید، نوتیفیکیشن گوشی رو قطع کنید و به اطرافیانتون بگید که مزاحم نشن. حتی اگه میتونید از هدفون‌های حذف نویز استفاده کنید که خیلی کمک میکنه. یه نکته خیلی خوب اینه که وقتی وسط پومودورو یه فکر مزاحم به ذهنتون میاد، به جای اینکه حواستون پرت بشه، اون فکر رو سریع یادداشت کنید و دوباره برگردید سر کار. این روش مخصوصاً برای کسایی که کمالگرا هستن یا ذهنشون دائم مشغوله خیلی مفیده. همچنین یادتون باشه که لازم نیست حتما هر 25 دقیقه کار قطع بشه. اگه وسط یک کار مهم و خلاقانه هستید و دوست ندارید قطعش کنید، میتونید بازه ها رو طولانی تر کنید یا استراحت ها رو تغییر بدید. هدف اصلی اینه که تمرکزتون حفظ بشه و خسته نشید، نه اینکه به زور به تایمر بچسبید. در نهایت از ابزارهای کمکی مثل اپلیکیشن ها و برگه های پیگیری پومودورو استفاده کنید. این ابزارها بهتون کمک میکنن زمانبندی رو بهتر مدیریت کنید و روند پیشرفتتون رو ببینید. اینطوری هم نظم کار بیشتر میشه، هم انگیزتون بالاتر میره. پس خلاصه کنم، پومودورو یه روش عالیه، ولی باید به سبک و نیاز خودتون تنظیمش کنید تا بهترین نتیجه رو بگیرید. امیدوارم این نکات بهتون کمک کنه که با خیال راحت‌تر و تمرکز بیشتر کار کنید. ممنون که همراه ما بودید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.